تو این جشن قدیر خیلی چیز عجیبی بود در تهران. حالا نمیدونم شما من خودم تو تلویزیون نگاه کردم دیدم، بعضی هم که رفته بودن آمدن برای ما تعریف کردن. دیدید چجوری همه مردم این جشن میلیونی همه جور آدمی شرکت کردن. اینا طرفدار دینن، اینا دوست دارن دین رو.